خب تصور کن داری برای یه آزمون خیلی مهم مطالعه میکنی، از اون آزمون هایی که تمام مسیر آیندت قراره بهش بستگی داشته باشه، از اونایی که آدم از استرس خوابش نمیبره، شبهای متوالی بیداری کشیدی، تمام یادداشت‌هات رو زیر و رو کردی و با تمام وجودت میدونه که این آزمون مهمترین اتفاق تمام دوران وجودیت هست. اما خب یه تفاوت بزرگ و راستش خیلی ترسناک وجود داره. این آزمون امتحان فیزیک یا تاریخ یا حتی کنکور ورودی دانشگاه نیست. این آزمون امتحان خود زندگیه و دقیقاً لحظه پایان، یعنی لحظه ای که نفس برای همیشه قطع میشه، کالبد فیزیکی از کار میفته و باید توی فضای کاملا ناشناخته نشون بدی که چقدر ماهیت واقعی خودت و جهان اطرافت رو شناختی. برای همین ما توی بررسی عمیق امروزمون قراره بریم سراغ یکی از عجیبترین و باستانی ترین متن‌های تاریخ بشر، متنی که در واقع یه جور دفترچه راهنمای اورژانسی برای عبور از همین آزمون نهاییه. درود دوستان عزیز، به اپیزود 5 کاوشی توی کتاب تبتی مردگان اثر کارمال لینگپا با ترجمه مهران کندوری خوش اومدین. امروز میخوایم یک کاوش عمیق داشته باشیم توی بخش رهایی بزرگ با شنیدن یا همون خوندن کتاب. اگه اپیزودهای 1 تا 4 رو گوش ندادین، قبل از همه چیز برگردین و گوش بدین. مأموریت ما امروز اینه که بفهمیم تو این سنت باستانی تبتی، توی همون ثانیه هایی که دستگاه های پزشکی خط ممتد رو نشون میدن، دقیقاً چه اتفاقی تو سطح آگاهی میفته و اینکه این راهنما چطور ادعا میکنه که میتونه شخص رو توی مراحل پس از مرگ یا همون فضای باردو هدایت کنه. برای ورود به این فضا باید از همون اول یه پیشفرض ذهنی خیلی رایج رو کنار بذاریم. یعنی وقتی ما اسم تبتی مردگان رو میشنویم، خب ناخودآگاه ذهنمون میره سمت یه فضای تاریک، سوگواری، ارواح سرگردان، یه پایان خیلی منفعلانه. ولی متنی که ما باهاش روبرو هستیم توی هسته مرکزیش اصلا درباره مرگ به معنای نابودی نیست. راستش این یک کتاب کار برای بیداریه. توی این سنت مرگ نقطه پایان نیست، بلکه یک گرهگاه حیاتیه، یه تغییر فاز و بزرگترین فرصت ممکن برای بیدار شدن از توهماتیه که تو تمام طول عمر اونها رو به عنوان واقعیت پذیرفته بودیم. این متن به ما یادآوری میکنه که ذهن ما و ماهیت واقعیمون با از بین رفتن کالبد فیزیکی خاموش نمیشه، بلکه تازه به شکلی خیلی شفافتر و بی‌دفاع‌تر با خودش روبرو میشه. پس با این حساب ما با یه فرایند به شدت فعال طرفیم، نه یه خواب ابدی. متن یه ساختار خیلی دقیقی داره. از همون خطهای اول ما رو مستقیم میبره به بالین شخص محتضر. اما یه چیزی که توجه من رو خیلی جلب کرد این بود که دستورالعمل‌های اولیه قبل از این که برای خود اون شخص در حال مرگ باشه، برای اطرافیانه، برای اون زندگانی که توی اون اتاق هستن. متن میگه مخاطب این آموزش ها کسانی هستن که بهشون میگن جوگی های با قابلیت متوسط، یعنی کسانی که تو زندگیشون تمرینات مراقبه داشتن ولی خب هنوز به اون درجه از استادی نرسیدن که بتونن بدون کمک مسیر رو پیدا کنن. اولین قدمی که تو این اتاق باید برداشته بشه اجرای یه پروتکلی هست به اسم فوران آگاهی یا همون پوا. فوران آگاهی بخشی از تمرین ناب سرزمین و یکی از 6 یوگا ناروپا هست. هدف اینه که آگاهی شخص رو از میان فرق سر به سمت بالا و تصویر مجسم هدایت کنن تا به یه قلمرویی به اسم دارماکایا وارد بشه. و اگه این اتفاق بیفته میگن داستان همونجا تمومه و اصلا نیازی به خوندن بقیه کتاب یا همون رهایی با شنیدن نیست و فرد به رهایی رسیده.
من وقتی این بخش رو میخوندم قشنگ تصویر یه عملیات احیای قلبی ریوی یا همون CPR اومد تو ذهنم. منتها یه CPR روحانی و متافیزیکی برای نجات آگاهی، نه نجات جسم. تو اون لحظات بحرانی یه زمان طلایی وجود داره. همون فوران آگاهی که گفتیم یه تکنیک خیلی پیشرفته تو بودیسم تبتیه. تو این تکنیک راهنما، استاد یا همون راهنمای روحانی که کنار بستر حضور داره با استفاده از یه تمرکز و تجسم خیلی قدرتمند به آگاهی شخص محتضر کمک میکنه تا مسیر خودش رو پیدا کنه. یعنی عملاً هلش میده. کالبد انسان تو این دیدگاه شبیه یه خونه است با در و پنجره های زیاد که آگاهی میتونه از هر کدوم از اینها خارج بشه. مثلا خروج از چشم ها، دهان یا پایین تنه. هر کدوم آگاهی رو میبره به مسیرهای متفاوتی تو چرخه تناسخ. اما خروج از تاج سر یعنی همون بالاترین نقطه که بهترین مسیره. آگاهی رو میرسونه به رهایی. حالا اون قلمرو دارماکایا که اشاره کردیم یه اصطلاح کلیدیه. دارماکایا یعنی کالبد حقیقت، یه فضایی که توش هیچ فرم، شکل، رنگ یا محدودیتی وجود نداره، واقعیت غایی و ناب. اگه این شوک اولیه یعنی انتقال مستقیم آگاهی موفقیت آمیز باشه، شخص تو همون لحظه با حقیقت غایی یکی میشه. ولی همیشه هم که جواب نمیده. همونطور که تو اورژانس هم همیشه CPR جواب نمیده، اینجا هم ممکنه آگاهی شخص به خاطر درد یا وابستگی و ترس نتونه این پرش رو انجام بده. کامنت فارسی و انگلیسی شما به ارتقای کانال کمک میکنه. لطفا نظراتتون رو تو کامنت ها مطرح کنید تا اونجا با هم بحث کنیم و اگه پیشنهادی برای تولید اپیزودهای بعدی دارین توی کامنت ها مطرح کنین. خب اینجاست که متن وارد پلان دوم میشه. یعنی تازه خوندن متن رهایی با شنیدن شروع میشه. راهنما باید دهانش رو ببره نزدیک گوش جسد و کلمات رو با دقت و خیلی واضح ادا کنه. حتی جالب متن تأکید میکنه که اگه جسد تو اون اتاق نبود، مثلا شخص یه جای دیگه مرده بود، راهنما باید بشینه رو تختش، آگاهیش رو احضار کنه و طوری باهاش حرف بزنه که انگار متوفا دقیقاً روبروش نشسته، انگار که داره به حرفاش گوش میده. و خواننده متن هم ترجیحاً باید یه گروه، یه برادر دینی یا کسی باشه که شخص بهش اعتماد عمیقی داشته باشه. تا اینجای کار همه چیز شبیه یه آیین بدرقه است. اما وسط این دستورالعمل ها یه قانون به شدت سفت و سخت وجود داره که واقعا من رو متوقف کرد. متن اکیداً و صراحتاً ممنوع میکنه که خویشاوندان تو اتاق محتضر یا متوفا گریه وزاری کنن. میگه سر و صدای گریه به هیچ وجه نباید بلند بشه. وقتی آدم از زاویه انسانی و احساسی به این قضیه نگاه میکنه، جلوگیری از گریه کردن مادری که مثلا فرزندش رو از دست داده یا همسری که شاهد مرگ شریک زندگیشه فوق‌العاده بیرحمانه و غیر ممکن به نظر میرسه. خب چرا متنی که هدفش رهایی باید تا این حد روی سکوت مطلق و سرکوب سوگواری طبیعی توی اون ثانیه‌های پر از درد پافشاری کنه؟ دلیل این ممنوعیت اصلا بیرحمی یا نادیده گرفتن احساسات انسانی نیست. این ناشی از یک درک خیلی دقیق تو این سنت از فیزیک آگاهی تو لحظه مرگ. تو سنت تبتی زمانی که کالبد فیزیکی شروع میکنه به از کار افتادن و حواس پنجگانه خاموش میشن، آگاهی دیگه محدود به مغز و گوشت و استخون نیست. تو این حالت آگاهی یه جور غیر قابل باوری باز، حساس، آسیب پذیر و میشه گفت تلپاتیک میشه. یعنی توانایی درک متوفا تو فضای باردو چندین برابر زمان حیاتشه. حالا تصور کن آگاهی این شخص از روی یه پل مویی و فوق‌العاده لغزان روی یه دره عمیق عبور میکنه. اون نیاز به تمرکز مطلق داره تا بره به سمت نور. بعد توی همین لحظه ناگهان صدای زجه، التماس و گریه عزیزترین کسانش به گوشش میرسه که فریاد میزنن نرو، ما رو تنها نذار.
پس این امواج احساسی تمرکزش رو به هم میریزن. دقیقا مثل یه طوفان سهمگین عمل میکنه. این صداها زنجیرهای نامرئی وابستگی رو دوباره به پای اون شخص میبندن و با شدت میکشنش به سمت پایین، سمت توهمات و دردسرهای دوباره متولد شدن. پس در واقع گریه کردن تو اون لحظه از دیدگاه این متن یه جور خودخواهی ناآگاهانه از طرف زنده هاست و مانع پرواز نهایی متوفا میشه. هدف اینه که تو تمام انرژی های موجود تو اون اتاق فقط روی یه چیز متمرکز باشه: رهایی. برای همینه که متن میگه به جای گریه کردن خویشاوندان باید پیشکش‌هایی رو به 3 گوهر تقدیم کنن. 3 گوهر تو بودیزم یعنی بودا، یعنی نهایت بیداری. دارما که میشه آموزه ها و سانگا که جامعه رهیافتگان هستن. متن میگه حتی اگه امکان پیشکش فیزیکی نیست، باید این کار رو توی ذهن و باطن خودشون تجسم کنن. این کار ذهنی فضای اتاق رو از یه میدون انرژی پر از ترس و فقدان تبدیل میکنه به یه میدون انرژی سرشار از آرامش و حمایت معنوی، که این بزرگترین کمکیه که میتونن به اون شخص بکنن. توضیحات این 3 گوهر و پیشکشی های هر کدوم و ذکرها و متن یاداوری هایی که باید برای محتضر خونده بشه رو توی کپشن و توضیحات زیر ویدیو میذارم. خب بیاین فرض کنیم تمام این پروتکل های سختگیرانه رعایت شده، اتاق غرق تو سکوت، تنفس شخص برای همیشه قطع میشه. قشنگ خودتون رو تو اون ثانیه 0 تصور کنید. متن میگه تو اون فاصله‌ای که بین قطع شدن تنفس بیرونی و زمانی که تپش یا جریان درونی هنوز کاملا متوقف نشده، ما وارد مرحله اول میشیم. اسم اولین باردوی واپسین دم مرگه. اینجاست که یه اتفاقی میفته که بهش میگن تجربه روشنایی روشن یا همون نور شفاف، clear light. شخص با حقیقتی در نایافتنی روبرو میشه. متن اینطور توصیفش میکنه: خلأ شفاف بدون هیچ رنگ و فرمی، شبیه یه آسمون بی ابر تو پاییز. من وقتی این قسمت رو میخوندم حس پرتاب شدن ناگهانی به اعماق فضا رو داشتم، جایی که بدنی در کار نیست، دیواری نیست، فقط نور و خلأ مطلقه. اما یه چیزی که خیلی حیرت انگیزه زمانبندی این تجربه است. میگه برای آدم‌های عادی این مواجهه با روشنایی خالص فقط به اندازه یه وعده غذا طول میکشه و برای کسانی که ذهن آشفته‌ای دارن یا به قول متن اعصاب درستی ندارن، این لحظه فقط به اندازه یه بشکن زدن طول میکشه، یه فلاش سریع و تموم. اما میگه برای کسانی که تو طول زندگی استاد مراقبه بودن، این حالت تو روشنایی میتونه تا 4 روز و نیم ادامه پیدا کنه. این تفاوت زمانی خیلی خوب نشون میده که چرا اصلا تمرین تو زمان حیات اینقدر اهمیت داره. اون خلأ یا فضایی که توصیف کردیم همونطوری که گفتم یه فضای پوچ و تاریک نیست. خیلی ها اشتباه میکنن و خلأ بودایی رو با نیستی و نابودی یکی میدونن، در حالی که اینطور نیست. این روشنایی واقعیت محض و نیکی مطلقه، یه آگاهی پاک و درخشانی هست که از هر جور قضاوت و محدودیتی آزاده. خب چرا آدم عادی زود از دستش میده؟ چون شخص عادی تو تمام عمرش به داشتن فرم، دست و پا، هویت، اسم و افکار شلوغ عادت کرده. وقتی ناگهان جلوی این گستره بی‌مرز قرار میگیره تحملش رو نداره. ذهن شرطی شدهش از این وسعت میترسه و بلا فاصله منقبض میشه تا دوباره به یه فرم یا به یه فکر بچسبه. برای همینه که واسه اون فقط یه بشکن زدن طول میکشه. شاید بپرسین پس اون مراقبه‌گر فرقش چیه؟ مراقبه‌گر کسیه که سالها تو سکوت نشسته و ریختن دیوارهای افکارش رو تمرین کرده، پس وقتی توی مرگ با این نور روبرو میشه با اطمینان میگه این همون ماهیت واقعی ذهن منه و
باهاش یکی میشه. اما خب تو همین لحظه برخورد با روشنایی روشن یه اقدام فیزیکی از طرف راهنما تو متن تجویز شده که هضمش برای من هم کمی سخت بود. میگه تو همین زمان کوتاه باید محتضر رو به پهلوی راست بخوابونن که بهش میگن حالت درازکش شیر و مهمتر از اون باید شریانهای گردن اون رو محکم فشار بدن. این همون مهندسی انرژیه. میگه هدفش اینه که پرانا یا نیروی حیاتی نتونه به عقب برگرده و مجبور بشه از همون روزنه فرق سر خارج بشه. ببین اگه یکی با دیدگاه پزشکی مدرن این رو بشنوه شاخ در میاره. چطور ممکنه یک عمل کاملا فیزیولوژیک یعنی فشار دادن رگ گردن یه جسد بتونه مسیر یه رهایی کاملا روحانی رو تعیین کنه؟ اگه بخوایم فقط با لنز کالبدشکافی غربی نگاه کنیم، آره کاملا بی‌معنی به نظر میرسه. اینجا باید وارد کالبدشناسی باطنی یا انرژیایی تو سنت تبتی بشیم. تو این دیدگاه کالبد فیزیکی و آگاهی دو تا جزیره جدا از هم نیستن. آگاهی برای حرکت تو این جهان به یه مرکب نیاز داره. مرکب یعنی همون پرانا، انرژی حیاتی یا همون باد درونی. این انرژی توی شبکه‌ای از کانال‌های نامرئی به اسم نادی حرکت میکنه. ما 3 تا کانال اصلی داریم: چپ، راست و کانال مرکزی که این 3 تا توی ستون فقرات هستن. کانال‌های چپ و راست با تفکر دوگانه، خشم، وابستگی و توهمات دنیوی در ارتباطن. اما کانال مرکزی مسیر بیداری و روشنایی هست که در نهایت ختم میشه به همون تاج سر. تو لحظه مرگ انرژی ها شروع به جمع شدن میکنه. وقتی راهنما شخص رو به حالت درازکش شیر میخوابونه و شریان گردن رو که متناظر با همون نادی های چپ و راست هستن فشار میده، در واقع یه مداخله انرژیایی میکنه. یعنی مسیرهای فرعی و درو رو میبنده، مسیرهای جانبی رو مسدود میکنه تا پرانایی که حامل آگاهی هستن نتونه وارد کانالهای توهم بشه. در نتیجه انرژی تحت فشار قرار میگیره تا بره تو کانال مرکزی و صعود کنه به بالا. این نشون میده که جسم و روان تو این فلسفه چقدر در هم تنیدن. پس اونا دارن آخرین درهای خروجی اضطراری رو قفل میکنن تا آگاهی مجبور بشه از همون مسیر اصلی پشت بوم خارج بشه. خب بیا بریم سراغ اون سناریوی ترسناکتر. اگه شخص نتونه تو اون فرصتی که اندازه یه بشکنه اون روشنایی رو تشخیص بده چه اتفاقی میفته؟ اینجاست که وارد مرحله بعدی باردو میشه. متن میگه شخص میترسه، پرانا میگریزه به همون نادیهای چپ و راست و آگاهی از اون فضای دارماکایا خارج میشه و ناگهان بیدار میشه. بیداری توی باردوی دوم و سوم، یعنی باردوی دارماتا و باردوی شدن، یعنی شانس اول رو از دست داده. حالا شخص توی وضعیتیه که یک کالبد درخشان خیالی داره و تراژدی اصلی اینجاست. اون اصلا نمیدونه که مرده. این سخت‌ترین قسمتشه. متن میگه برمیگرده خونه و خویشاوندانش رو میبینه دارن تختش رو جمع میکنن، براش گریه میکنن. بعد اون کنارشون وایستاده فریاد میکشه که من اینجام، نمردم، چرا گریه میکنین؟ اما هیچ کس اون رو نمیبینه. اینجا من قشنگ احساس کردم توی یه بازی ویدیویی واقعیت مجازی از اون ویارهای خیلی تاریک گیر افتادم، جایی که همه چیز رو میبینی اما هیچ تعاملی با دنیای بیرون نداری. اون کالبد خیالی که گفتیم توانایی عبور از دیوارها و کوهها رو داره، حواسش هم کاملا بیداره، اما چون فاقد ماده فیزیکیه نمیتونه رو جهان مادی تأثیر بذاره. این ناتوانی یه وحشت و سردرگمی خیلی عظیم تو آگاهی اون شخص تولید میکنه.
شاید بپرسین خب بعدش چی میشه؟ چون توی فضای باردو هست، یعنی فضایی که توش افکار بلافاصله به واقعیت تبدیل میشن، این وحشت درونی خیلی سریع شروع میکنه به تجلی بیرونی. یعنی گیر افتادن با چنان شدتی رخ میده که تمام توهمات کارمایی شخص، یعنی اعمالش، افکارش، ترس‌ها و شرطی شدگی‌های گذشته‌اش شکل عینی به خودشون میگیرن و میان جلو چشمش. متن تو توصیف این تجلیات واقعاً هولناکه. میگه پدیده های وحشتناکی ظاهر میشن، صداهایی که شبیه قررش همزمان هزاران رعد و برقه، نورهای رنگارنگ، لیزرهای کورکننده، حتی از ظهور خدایان خشمگین و هیولاهای ترسناک صحبت میکنه. شخص از شدت این وحشت سوس میشه و حس میکنه داره تیکه تیکه میشه، کاملا درمونده میشه. خب شاید اینجا سوال براتون پیش میاد، ذهن انسان که تا چند لحظه پیش تو اون روشنایی روشن و آروم بود، چرا به محض از دست دادن تمرکز یهو همچین موجودات و طوفان مهیبی رو خلق میکنه؟ چرا مثلا بهشت‌های زیبا خلق نمیشن؟ این تغییر فاز دلیلش چیه؟ این دقیقاً همون جاییه که مفهوم کارما تو عمیق‌ترین لایه روانشناختیش وارد عمل میشه. تو زندگی زمینی کالبد فیزیکی ما شبیه یه لنگر یا یه فیلتر ضخیم عمل میکنه. وقتی ما عصبانی میشیم، میترسیم یا احساس گناه میکنیم، اینها تو روان ما هستن، اما به خاطر این فیلتر فیزیکی به شکل یه هیولای واقعی تو اتاق خوابمون ظاهر نمیشن، یعنی سرکوبشون میکنیم. اما تو باردو این فیلتر محافظی دیگه نیست. ذهن آشفته کاملا عریان و بی‌دفاع میمونه. اون صدای رعد و برق در واقع صدای درونی فروپاشی انرژی های خود شخصه. شاید بپرسین پس اون هیولاها چی؟ اونها موجودات فضایی یا شیاطین بیرونی نیستن. اونها تجسم مستقیم خشم‌ها، اضطراب‌ها و گره‌های حل نشده درونی خودمون هستن. چون شخص تو زندگی یاد نگرفته با تاریکی هاش روبرو بشه، حالا تو باردو این تاریکی ها به شکل یه واقعیت سه‌بعدی سهمگین میان سراغش. یعنی تمام این شکنجه ها در واقع محصول کدهای مخربیه که خودمون تو ذهنمون نوشتیم و اینجاست که نقش اون راهنما که کنار جسد نشسته حیاتی تر از همیشه میشه. راهنما شبیه همون کسیه که از بیرون اون هدست وی آر داره با تمام توان سر تو فریاد میزنه، تو گوش جسد میخونه ای زاده خاندان شریف فلانی، نترس، تو اصلا کالبدی از گوشت و خون نداری، پس این هیولاها نمیتونن مجروحت کنن، تو نمیتونی دوباره بمیری. اینها فقط برون فکنی ها و توهمات ذهن خودت هستن، اونها رو بشناس و باهاشون شجاعانه روبرو شو. این مهمترین پیام متنه. یعنی التماس میکنه که متوفا بفهمه نیازی به فرار نیست، فقط کافیه تو ذهنش این هدست رو برداره. نبوغ بی‌نظیر این متن باستانی هم همینه. ما تو خیلی از سنت ها فکر میکنیم بهشت و جهنم مکانهای فیزیکی تو جهان دیگه هستن که یکی قرار ما رو پرت کنه اونجا. اما کتاب تبعتی مردگان میگه آگاهی تو خالق واقعیت توست. پیام اصلی اینه که اگه شخص بتونه وسط اون طوفان توقف کنه، تو چشم هیولا نگاه کنه و بگه تو واقعی نیستی، تو تجلی خشم حل نشده منی، توی همون کسر از ثانیه هیولا دود میشه میره هوا. شناختن توهم معادل رهایی از اونه. راهنما هم برای همین داره تو گوشش میخونه تا این قدرت تشخیص رو بیدار کنه. واقعا تکون دهنده است. با بررسی همه جانبه این متن میفهمیم که مرگ اصلا اون تجربه منفعلانه نیست که بشینیم منتظر فرشته ها تا ما رو ببرن بالا یا پایین.
مرگ آزمون به شدت فعال، پویا و پر التهابه. یه نبرد نهایی برای بیداری و موفقیت تو این آزمون کاملا بستگی به این داره که ما چقدر تو زندگی روزمره‌مون تمرین کردیم تا توهمات ذهنمون رو بشناسیم و چقدر با تاریکی های درونمون آشتی کردیم. شاید اینجا متوجه بشین که چرا در اپیزود اول و دوم گفتیم این کتاب خیلی شباهت داره به گفته های روانشناسی فروید و یونگ و همچنین ارتباط این سری اپیزودهای کتاب تبتی مردگان با مایا یا توهم و ماتریکس رو متوجه میشیم که ما باید از توهمهای ذهنیمون بیدار بشیم. اگه شما که دارین به این اپیزود گوش میدین این متن رو نه فقط به چشم راهنمای پس از مرگ بلکه به عنوان یه لنز روانشناختی نگاه میکنین، پیامش خیلی روشنه. تسلط بر ذهن تنها مسیر واقعی برای رهاییه، چه توی این دنیا چه توی باردو. برای اینکه این خرد باستانی رو تو زندگی همین لحظمون کاربردی کنیم، میخوام با یه زاویه دید متفاوت و یه سوال تأمل برانگیزی این بحث رو جمع‌بندی کنیم. اگه بر اساس مکانیسم این متن تمام اون هیولاها و طوفان‌های وحشتناک دنیای پس از مرگ صرفاً برون‌فکنی‌های ذهن بررسی نشده و ترس‌های ناخودآگاه خود ما هستند که به خاطر نبود فیلتر فیزیکی واقعی شده‌اند، خب بیاین به همین الان نگاه کنیم. توی همین روزمرگی و روابط فعلیمون کدوم یکی از هیولاهای زندگیتون واقعی‌اند؟ کدوم یکی از ترس‌های فلج کننده یا حتی دشمن‌هایی که تو ذهنتون ساختین در حقیقت چیزی جز سایه و توهم ذهن خودتون نیستن که شما با باور کردنشون بهشون قدرت واقعی بودن دادین؟ توی کامنت ها پاسخهاتون رو لطفاً بنویسین تا اونجا با هم بحث کنیم. حتما کامنت هاتون رو میخونم و پاسخ میدم. شاید باردو همین الان تو جریان باشه و ما فقط یادمون رفته که هدست رو از روی چشمهامون برداریم. از اینکه تو کاوش دقیق امروز ذهناتون رو با ما همراه کردین بی نهایت سپاسگزاریم. اگر این اپیزود رو مفید دیدین لطفاً لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بگذارید و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا سریعتر از جدیدترین اپیزودها آگاه بشین. با توجه به سیستم یوتیوب اگر لایک و کامنت بذارین ویدیوهای بعدی تو صفحه اصلیتون نمایش داده خواهد شد. تا اپیزود بعدی کتاب تبتی مردگان توی چشم توهمات ذهنتون شجاعانه نگاه کنید. بدرود.